داریم میریم خرید. بریم خونه؟ بریم بچینیم. بریم بچینیم. وقت جمع کردنه. ما اومدیم ویدیو بگیریم برای جمع کردن. انقدر درگیری شدیم که چی رو برداریم چی رو برداریم. الان هوا تاریک میشه، ما هم وسایلمون رو جمع نکردیم. اینا لباسای منه به همراه وسایل بهداشتی که قراره بره تو اون کوله سبزه. اینا هم لباسای حدیث و لوازم بهداشتی و شخصی که قراره بره توی این کوله. البته وسیله‌مون فقط اینا نیست، میمونه کیسه خواب و لوازم مثلا کتری و اگه بخوایم جای کمپ بکنیم چادر و اینا هم هست که باید به فکرشون باشیم. یه خورده دیگه اینا اوکی بشه میریم برای ویدیوی اصلی که به شما هم نشون بدیم. ساعت 6:30 عصر شد. من لباسامو کم کردم چون واقعا کوله رو انداختم و دوشم خیلی سنگین شد. اینو میخواستم با خودم بردارم، گفتم هوا ممکنه سرد بشه، کلا نیاوردم. پانچه ها داشتیم، این پانچه ها که باز میشه اینجوری میپوشیم واسه ضد آب و اینا، بعد این خیلی سنگینه. اینم نیاوردیم، گفتیم به جاش کاپشن سبک برمیداریم. اینم کوله دوم منه، یعنی اینو میندازم پشت، اینو میندازم جلو. خب خدا رو شکر فکر میکنم 80% وسایل جمع شد. نه 95%. اون 5%ش هم میتونم بگم که وسایل برقی، هدلمپ و سراحی و شارژرها و این چیزا. به صورت کلی یه توضیح بدم که ما چه شکلی همیشه وسایلمون رو جمع میکنیم. همیشه حالا از اول که سفر نمیرفتیم ولی بسته به تجربه سفر قبلی هرچی آدم بیشتر سفر میره بهتر لباساشو و وسایلشو میتونه جمع بکنه دیگه. مثلا مطمئنی که فلان چیز استفاده نمیکنم یا حتما این نیاز میشه. از سفر جنوبمونم ما از این ارگانایزا گرفتیم که مثلا آدم وسایلشو دونه دونه و جدا جدا بذاره که همه چیز رو راحت‌تر پیدا بکنه و خوبی خیلی خوبه برای اینکه دیگه خیالت راحته که هر چیزی کجاه. یعنی مخصوصا هم که حالا تو کوله گردی دیگه قسمت بندی قشنگ نیاز داری، چون نیاز داری سریع در کولت رو باز بکنی یه چیزی برداری که دقیقاً همون رو نیاز داری و بقیه چیزا هم نباید به هم بریزه چون سخته. حالا بریم اینا رو بچینیم. چیزایی که برداشتیم یه لیست تهیه کردیم. من این لیست رو براتون بخونم. لباسامونه که حالا لباس سرد و گرم و بسته به اون چیزایی که میپوشیم و تاپ و شلوارک و پیرن و کلاه و نمیدونم دستمال گردن و هر چیزی که حالا نیاز دارین، جوراب و این چیزا. یه قسمت خوراکی داریم که حالا خوراکیایی که خیلی راحته، جمع و جور خشکه، مثل آجیل و این چیزا که میتونید توی کوله دم دستتون، نه این کوله پشتیه، حالا یا کوله جلوتون داشته باشین یا این نودل لیوانی ها و این چیزا که حالا ما رفتیم یه مقداری خرید کردیم از این چیزا گرفتیم که سفر زمینی که میریم الان 30 ساعت تو راهیم، خوراکی نیاز داریم. یه لوازم کمپ داریم که حالا کسایی که کمپ نمی‌کنن میتونن اینا رو برندارن. اگه مثلا فقط مستقیم میرید هاستل یا جای کمپ نمی‌کنید دیگه همچین چیزی نیاز نداره، ولی چادر و هدلمپ و کیسه خواب و زیرانداز و گردنی و لیوان و فلاکس و یه دونه گاز کوچولو داریم و از این کتری کوچولوها اینا داریم. این از این لوازم الکترونیکی رو که گفتم. لوازم جانبی که حالا ما نوشتیم مثل عینک دودی بردارین، مدارک پاسپورت و این چیزاتون، حالا اینا رو باید بردارین. بهداشتی هم که ناخونگیر رو چه میدونم ضد آفتاب و یه مسواک و خمیردندون و شامپویی، صابونی، شوینده صورتی، هر چی دارین این چیزا میخواین بردارین. بعد حتما لوازم دوختم بذارید، این واقعا نیاز میشه چون که همیشه یه جا پاره میشه و اینا میافتن. لوازم اگر جای پاره شد
لوازم دوخ مثل این پک که توش قیچی داره. اون برای توی کمپر بود. نایس نایس. اینم پک سفری یه ماهشه که سوزن رو نخور، حتی دکمه هم داره، خیلی خوبه دیگه. این از این. حالا میرسیم به نکته آخر که یه چیزی که هست، این که رفتیم اونجا دیگه اصلا صدات نمی اومده. این شد. اوکی، میرسیم به قسمت آخر که سوغاتیه. چون ما زمینی سفر میریم و قطع به یقین مثل همه سفرهایی که آدم میره و یه عالمه دوست پیدا میکنه، یه عالمه آدم میبینه که برای اولین بار اونا رو میبینه و خب چون خارج از کشورم هست، اون آدما شاید هیچ ذهنیتی از ایران نداشته باشن. ما همیشه این سوغاتی کوچولوها مد نظرمون داریم ببریم. مثلا الان این چیزی که میچسبونیم در یخچال مگنت، این باقلوا کوچولوها، سوهان کوچولو. یه سوغاتی هم داده باشیم. این کلیت وسایل بزنیم بریم جمع کنیم که دیگه واقعا خسته شدم. خب کلا میگن سنگینا رو باید بذارین کف، متوسط باید وسط باشه، سبک باید رو باشه. حالا این یه نوع چیدمانه. یه نوع چیدمان هم داریم که از کدوم جهت کیفتو باز میکنی. از روی زیپ جلویی باز میکنی، حالا چمدونی باز میکنی، یا میخوای از سر دست بکنی یه چیزی برداری، یا مثلا اصلا نمیخوای باز بکنی، لوازم مورد احتیاج رو میذاری این بالای سر. استاد یه سوال من میتونم بپرسم؟ عزیزم شما ترم پیشم افتادی. غزه شدم. درستا کولش رو جمع کرد دیگه، قشنگ پک شد. من گفتم که حالا من هنوز جمع نکردم بچینم این کوله. من 60 لیتریه با 15 لیتر اضافه که حالا من اصلا رو اضافهش حساب نکردم چون همینجوری هم سنگین شده. یه دونه چادر کله گاوی داریم 2 نفره که نصفش کردیم. درستا نصفش رو گذاشته تو کولش، منم نصف دیگه رو که یه ذره بار جفتمون سبک‌تر شه. اینا مثل ابزارشه. یه دونه کیسه خواب که حالا درستم کیسه خوابش خودش اونجا گذاشته. بعد دیگه کاپشنمو میذارم اینجا چون قسمت سنگینه. کوله باید این پایین باشه که به کمر فشار نیاد. 3 تا شلوار با خودم میبرم. این 3 تا شلوار هم اینجا میذارم. قبل اینا این کل لوازمه، لباسای خواب، حوله، جوراب، شلوارک، لباس زیر اینا. این کلش اینقدر شد. همه رو میذارم این ته. این شلوارامو که 3 تا 2 تاشو میذارم، یکیشم که پوشیدم. دوباره 2 تا تیشرت هم دارم. تیشرت هم میذارم. یه دونه هم شومیز سفید دارم. اینم اینجا میذارم. این هم لوازم آرایشی و ماسک و شامپو اینا هم. این هم میذارم اینجا. چیزایی که دیگه اضافه تر باید با خودم ببریم، یکی هدلمپه از اینا شارژ شد، گذاشتیم شارژ شد. بعد این قمقمه‌ایه که فیلتر داره و اگه آبی جایی مثلا آب کثیف مثل آب رودخونه این چیزی باشه میتونیم بریزیم توش و بخوریم اگر آب نداشتیم. اینم با خودمون میبریم. دستمال مرطوب به خاطر اینکه شلنگ نیست. اینم از این گاز کوچولوها. کلا وسایل پخت و پز اینا که با خودمون نبردیم، ولی این گاز کوچولوها برای اینکه همه جا آب جوش سریع بزنیم داشته باشیم اینا بردیم. با یه دونه اون قوری جنگیل مستون کوچیک قوریمون، البته کتریه قوری نیست ولی سایز قوریه. یه دونه کوله هم دارم، کوله دم دستیه که اون وسایلی که حالا میخوام توش بذارم چون هنوز تکمیل نیست و دقیقا نمیدونیم مثل این که چیا میخوام بذاریم توش. الان نمیتونم بهتون بگم، تو ویدیوی بعدی که دیگه راه میافتیم محتویات اون کوله هم کامل بهتون میگم که قشنگ بدونید که چیا با خودمون بردیم. خیلی دیگه بالا پایین کردم، لباس کم و زیاد کردم. این از این اینجوری. اینم کوله دوممه
تمام.